سلام، خوش اومدی به کانال بانک فیلم. اینجا قراره با هم بریم سراغ فیلم هایی که از دل رمان ها و داستان های بزرگ بیرون اومدن. از تولستوی و داستایفسکی گرفته تا همینگوی، موراکامی و چارلز دیکنز. اگه عاشق ادبیات و فیلم های اقتباسی هستی، کافی نام نویسنده مورد علاقت رو کامنت کنی تا فیلم هایی که بر اساس کتابهاش ساخته شده رو معرفی کنیم. حمایتت تنها با یه لایک، سابسکرایب و گذاشتن کامنت میتونه به ادامه مسیرمون کمک کنه. امروز به بهانه درگذشت رابرت ردفورد، این ستاره بزرگ سینما، میخواییم سراغ یکی از نقش‌های بیادماندنی و متفاوتش بریم. فیلمی که شاید اسمش رو شنیده باشید اما کمتر دربارش صحبت شده. گتسبی بزرگ، محصول سال 1974. شاهکار ادبی اف اسکات فیتزجرالد که بیش از یک قرن پیش نوشته شده اما هنوز مثل روز اول تازه و پرمعناست. شاید خیلی ها با نسخه جدیدترش با بازی لئوناردو دیکاپریو آشنا باشن، اما نسخه قدیمی ترش با بازی رابرت ردفورد واقعا دیدنیه و به داستان کتاب هم خیلی وفادارتره. یه وقار و اندوه توشه که به فضای رمان نزدیکتره و تونست 2 جایزه اسکار هم بگیره. ردفورد شخصیت جی گتسبی رو با نگاهی مرموز، اشرافی و درونگرا به تصویر کشید. این کتاب توی لیست معروف 1001 کتابی که قبل از مرگ باید خواند قرار داره و اونقدر محبوبه که سایت گاردین اون رو جزو 100 رمان بزرگ تمام دورانها قرار داده. ساخت این فیلم خودش کلی ماجرا و داستان داشت پشتش. پارامونت حدود 7 میلیون دلار خرج کرد که اون موقع اوایل دهه 70 واقعا پول زیادی بود. فیلمنامه رو اول به ترومن کاپوتی، نویسنده سرشناس، دادن و دستمزد بالایی هم بهش دادن، حدود 300,000 دلار. اما فیلمنامه‌اش رد شد چون به کتاب وفادار نبود و یه سری تغییرات اساسی داده بود. بعدش به فرانسیس فورد کوپولا پیشنهاد دادن. کوپولا هم که تازه پدرخوانده رو تموم کرده بود و هنوز نمیدونست چقدر قرار اون فیلم بهتری کنه، قبول کرد. از نظر خط داستانی و حتی خیلی دیالوگ ها فیلم به طرز عجیبی به کتاب وفاداره. خیلی جاها کلمه به کلمه از کتاب اومده. البته کوپولا چیزای اضافه کرده و ترتیب بعضی روایت ها مثل فلشبک ها یکم فرق میکنه. ضمن اینکه دختر خود فیتزجرالد که حق اقتباس رو فروخته بود یه نظارت‌های روی فیلمنامه داشت. واسه یه نقش گتسبی قبل از رابرت ردفورد گزینه‌های دیگه‌ای مثل وارن بیتی و جک نیکلسن هم بودن. مارلون براندو هم مطرح شد ولی دستمزد خیلی بالایی می‌خواست، واسه همین نشد. رابرت ردفورد اون موقع دیگه ستاره بزرگی شده بود بعد از بوچ کسیدی و نیش، خودش هم خیلی نقش رو می‌خواست و براش جنگید. رابرت ردفورد از نظر ظاهری خود گتسبیه، موهای بلوند، خوشتیپ، مرموز، درونگرا و کاملا اشرافی. اگه به فیلم‌های اقتباسی که از روی کتابا ساخته شدن علاقه دارید، یه پلیلیست براتون اینجا میذارم که تمام فیلم‌های اقتباسی که تو کانال معرفی میکنین درش هست. خب بریم سراغ داستان فیلم و کتاب. اول با شخصیت‌ها آشنا بشیم. دیزی، دختر زیبا و نماد مد فلپرها، همون دختره جسور و آزاد اون ده هست. نیک کاراوی، راوی داستان و پسر عموی دیزی و انگار بیشتری ناظره. تام، شوهر دیزی، پولدار، ورزشکار سابق و با عقاید نجات پرستانه که خیلی هم مغروره. جوردن بیکر، یه گلفباز حرفه‌ای و دوست دیزیه که برای مدتی هم با نیک رابطه داره. اون نماینده یه زن مدرنه. میرتل و جورج ویلسون، این 2 نفر توی منطقه فقیرنشین دره خاکستر زندگی میکنن. میرتل دوست دختر تام هم هست و جورج هم یه مکانیک ساده‌لوحه. داستان فیلم از زبون نیک کاراوی روایت میشه. نیک تازه به محله‌ای به اسم وست ایگ توی لانگ آیلند اومده تا توی کار خرید و فروش اوراق قرضه وارد بشه و یه خونه کوچیک کنار یه عمارت خیلی بزرگ و لوکس اجاره کرده. صاحب این عمارت یه مرد مرموز و میلیونر به اسم جی گتسبی هست که انگار از یه دنیای دیگه است. گتسبی هر شب مهمونیای پرشکوه و شلوغی تو عمارتش برگزار میکنه که پر از آدمای پولدار و معروف نیویورکن، ولی هیچ کس درست نمیدونه این مرد کیه
و این ثروت عظیم از کجا اومده. فقط شایعه پشت شایعه دربارش میگن، از اینکه تاجر مشروبه تا اینکه شاید تو کارهای غیر قانونی دست داره. در واقع این فیلم خاطرات نیک از اون روز هاست. وقتی نیک میرسه نیویورک، میره که به دخترعموش دیزی بوکانان و شوهر پولدارش تام سر بزنه. توی خونه اونها نیک با جردن بیکر، یه گلفباز حرفه‌ای و دوست دیزی آشنا میشه. اونها توی محله عیانی ایست اگ زندگی میکنند. تا اونجایی که یادم میاد از روی این نیمکت تکون نخوردم. تا اون طرف تنگه در وستک زندگی میکنی. من یه نفر اونجا میشناسم. من حتی یه نفرم نمیشناسم. باید گتسبی رو بشناسی. اون همسایه منه. گتسبی؟ کدوم گتسبی؟ دیزی و تام یه زندگی پرزرق و برق دارن، ولی ازدواجشون پر از تنش و مشکلاته. نیک خیلی زود متوجه میشه که تام شوهر دیزی یه رابطه مخفی با یه زن به اسم میرتل ویلسون داره. اون کم کم وارد ماجراهایی میشه که زندگی گتسبی و بوکانان ها رو به هم گره میزنه. فضای فیلم پر از تضاده. ثروت در برابر فقر، عشق در برابر خیانت و آرزوهای بزرگ در برابر واقعیت‌های تلخ. نیک، با اینکه ما دخترم و پسرم هستیم هنوزم همدیگر رو نمیشناسیم. تو نیومده بودی عروسی من؟ آخه از جنگ در نگشته بودم. مامی! سلام عزیزم. بذار بهت بگم وقتی متولد شد چی گفتم. تازه یه ساعت بود فارغ شده بودم که تام و فلنگ و بست و در رفت. وقتی به هوش اومدم احساس تنهایی میکردم و بلافاصله از پرستار پرسیدم بچه پسره یا دختر. پرستاره گفت دختره. سرمو برگردوندم و زدم زیر گریه. بعد گفتم خیلی خوب، خوشحالم اون دختره. امیدوارم یه احمق کوچولو بار بیاد. تو این دنیا این بهترین چیزیه که یه دختر میتونه باشه، یه احمق کوچولو. از اینجا به بعد داستان کامل لو میره. اگه نمیخواید بدونید چی میشه، از نوار پایین برید روی بخش بدون اسپویله. یک روز وقتی نیک برمیگرده خونه، در کمال تعجب میبینه از طرف گتسبی یه دعوتنامه رسمی برای شرکت توی یکی از مهمونی‌هاش اومده. بعد از اینکه نیک با گتسبی آشنا میشه، رفته رفته به دنیای درونی اون راه پیدا میکنه. جردن بیکر، دوست نزدیک دیزی، به نیک میگه که گتسبی سالها پیش عاشق دیزی بوده و حالا امیدوارانه منتظر تا دوباره با اون ملاقات کنه. گتسبی از نیک میخواد که دیزی رو برای یک مهمونی به خونش دعوت کنه. با کمک نیک، گتسبی و دیزی دوباره همدیگر رو میبینن و یه رابطه مخفیانه شروع میکنن. ملاقات دوباره گتسبی و دیزی بعد از سالها جدایی اتفاق میفته و رابطهشون دوباره شروع میشه. گتسبی دیزی رو به عمارت با شکوهش میبره و همه ثروتش رو بهش نشون میده. دیزی هم تحت تاثیر این همه تجملات قرار میگیره. کاش هنوز یونیفرم تنت بود. منم لباس همون وقتا رو میپوشیدم که تو پسر محبوب من بودی. چرا منتظرم نشدی؟ دخترای پولدار زن پسرای فقیر نمیشن جای گتسبی. اینو نشنیده بودی؟ اما داستان به همین راحتی پیش نمیره. تام، شوهر دیزی، به این رابطه مشکوک میشه و توی یک روز گرم تابستونی یک درگیری بزرگ بین اون و گتسبی توی یک هتل در نیویورک شکل میگیره. در این صحنه گتسبی از دیزی میخواد که صریحاً به تام بگه که هیچ وقت دوستش نداشته. زن تو رو دوست نداره. هیچ وقتم دوست نداشته. منو میخواد. تو حتما دیوونش. فقط حقیقتو بهش بگو. بگو بهش. بگو دوستش نداری، از شرش خلاص شو برای همیشه. چطور میتونم دوستش داشته باشم؟ حتی تو ماه عسل. نه، خیلی ازم انتظار داری.
تعریف کنم. من یه زمانی دوستش داشتم اما تو رو میخوام. منم میخواستم. اما وقتی دیزی به تام میگه که میخواد ترکش کنه، درگیری بین تام و گتسبی بالا میگیره و دیزی که نمیتونه این فشار روانی رو تحمل کنه با گریه میزنه بیرون و گتسبی هم به دنبالش میره. از طرف دیگه میرتل معشوقه تام رو میبینیم که در حال بحث و دعوا با همسرشه. جورج که به تازگی به خیانت میرتل پی برده، قصد داره اون رو از شهر ببره تا زندگی جدیدی رو شروع کنن. لابد خیال میکنی میتونی منو گول بزنی. شاید هم بتونی. ولی سر خدا رو نمیتونی کلا بذاری. خدا همه چیزو میبینه. این حرفا دیگه کهنه شده. میرتل که از زندگی مشترک با جورج خسته شده، از گاراژ فرار میکنه و به سمت جاده میدوه. درست در همین لحظه یه ماشین زرد رنگ و مجلل از دور پیدا میشه. میرتل فکر میکنه ماشین تام هست و در اوج ناامیدی به سمت ماشین میدوه، به این امید که تام اون رو نجات بده و با خودش ببره. اما غافل از این که پشت اون ماشین دیزی نشسته. دیزی که در حالتی از گیجی و آشفتگیه، نمیتونه ماشین رو کنترل کنه و میرتل رو زیر میگیره و بعد از شدت ترس صحنه رو ترک میکنه و فرار میکنه. تام که از مرگ میرتل خبردار میشه، میفهمه که ماشینی که اون رو زیر گرفته ماشین گتسبی بوده. اون که از گتسبی متنفر بود و نمیخواست خودش درگیر این ماجرا بشه، از این فرصت استفاده میکنه و به جورج القا میکنه که گتسبی مسئول تصادف و مرگ میرتل بوده. جورج که به شدت شوکه شده بود حرف تام رو باور میکنه و برای انتقام به عمارت گتسبی میره و در نهایت گتسبی رو به قتل میرسونه و بعد هم خودکشی میکنه. بعد از این ماجرا دیزی و تام انگار نه انگار که چیزی شده به زندگی عادیشون ادامه میدن. نیک کاراوی در انتهای داستان متوجه میشه که گتسبی در تمام این مدت چه زندگی تنها و پر از آرزویی داشته. نیک که از این همه بیرحمی و بیوفایی حالش به هم میخوره، مراسم خاکسپاری ساده‌ای برای گتسبی برگزار میکنه، ولی هیچ کس جز پدر گتسبی نمیاد. نیک آخرش از این دنیای پر از دروغ و فساد خسته میشه و از نیویورک میره. یکی از دلایلی که داستانو انقدر جذاب میکنه، نیک کاراوی، راوی داستانه. نیک یه ناظر بی‌طرفه که به ما اجازه میده دنیای عجیب و غریب گتسبی رو از نگاه یه غریبه ببینیم. اون تنها کسیه که تا آخر به گتسبی وفادار میمونه. به فکر گتسبی افتادم. اولین باری که نور سبز رو روی اسکله خونه دیزی دیده بود و هرگز فکر میکرد رویای چنین سهل و لوسولو نتونه چنگ بندازه و بگیره. از مهمترین مفاهیمی که داستان زیر سوال میبره رویای آمریکایی است. گتسبی با ثروت نجومیش نماد آدماییه که فکر میکنن با پول میشه به هر چیزی رسید، حتی به عشق گم شده و گذشته‌ای که دیگه وجود نداره. اما پایان تلخ داستان گتسبی بهمون میگه که این رویا چقدر میتونه پوچ و فریبنده باشه. فیتزجرالد از این فضا استفاده میکنه تا رویای آمریکایی رو نقد کنه، نشون بده که چقدر میتونه تو خالی باشه و چطور آدمها رو به سمت فساد و مادیگرایی میکشونه و در نهایت نابودشون میکنه. درست مثل اتفاقی که برای خود گتسبی میفته. خب بذارید یکم این داستان رو واکاوی کنیم. سال 1922 اوج عصر جاز و رونق اقتصادی که البته فقط یه ظاهر قضیه بود. اون دوران فرهنگ دخترای جسور و آزاد به اسم فلپرها و مهمونی‌های بیوقفه خیلی رایج بود. نکته جالب اینجاست که خود نویسنده اسکات فیتزجرالد این دوره رو زندگی کرده. حتی میگن از عشق جوونیش به دختری به اسم جینوا کینگ الهام گرفته که شخصیت دیزی ازش خلق شده. مهمونی‌های پر سر صدایی که توی لانگ آیلند دیده بود هم منبع الهامش بودن. حتی خود گتسبی هم ریشه واقعی داشته. میگن شخصیت مرموز گتسبی رگه‌هایی از همسایه واقعی فیتزجرالد یعنی مکس گرلک رو داره. مکس گرلک که ظاهراً از راه قاچاق کلی پول درآورده بوده و تمام زندگیش شده بوده رسیدن دوباره به عشقش. اما اگه بخوایم از نمادها بگیم،
نور سبزی که توی اسکله خونه دیزی سوسو میزنه شاید معروفترین نماد داستان باشه. نماد امید دست نیافتنی گتسبی به آینده و پس گرفتن گذشتشه. نمادی از آرزوهای دست نیافتنی و ناکامیهای گتسبی. این چراغ در تمام داستان حضور داره. نشانه فاصله بین رویا و واقعیته. چیزی که گتسبی همیشه به دنبال اونه اما هیچ وقت نمیتونه به طور کامل بهش برسه. دره خاکستر، یه منطقه صنعتی و فقیرنشین بین این دو منطقه مرفه که نماد تباهی و فقر جامعه است. جایی که انگار زباله‌های خوشگذرونی‌ها ریخته میشه. در مقابلش اون چشم‌های روی بیلبورد تبلیغاتی، چشم‌های دکتر اکلبرگ از بالای دره خاکستر به همه چیز نگاه میکنن. انگار یه نیروی ناظر و قضاوت کننده هستند که دارن فساد اخلاقی اون جامعه رو تماشا میکنن. رابرت ردفورد در نقش گتسبی واقعا درخشیده. اون یه گتسبی مرموز، جذاب و در عین حال شکننده رو تصویر کشیده که هنوزم تو ذهن آدما میمونه. بروس درن تو نقش تام باکنن و مخصوصاً کارن بلک در نقش مرتل ویلسون هم عالی بودن. طراحی صحنه و لباس در فیلم واقعاً چشم نوازه. موسیقی فیلم هم جایزه اسکار گرفت. نلسون ریدل از موسیقی دهه 20 استفاده کرد تا حس نوستالژی و اندوه آروم و با شکوه رو منتقل کنه. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید و نظرتون رو در مورد این فیلم با ما به اشتراک بذارید. به نظر شما نسخه رابرت ردفورد بهتره یا لئوناردو دیکاپریو؟ ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. اگر از این ویدیو لذت بردید لطفاً لایک کنید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای جدیدمون جا نمونید. توی این کانال تلاش میکنیم دنیای فیلم ها و سریال ها رو برای تمامی ذائقه ها و علایق سینمایی معرفی کنیم. از فیلم هایی که برنده جوایز در فستیوال های مختلف بودن تا فیلم هایی که بر اساس کتاب های نویسنده های مطرح ساخته شدند. همینطور اگر براتون معیار انتخاب فیلم یک موضوع خاص باشه سعی میکنیم برای هر موضوعی فیلم های مرتبط رو معرفی کنیم. نظرات و پیشنهادات شما همیشه برای ما ارزشمنده. پس حتما پایین همین ویدیو نظراتتون رو کامنت کنید و اگه موضوع خاصی مد نظرتونه حتما پیشنهاد بدید. برای ارتباط با ما میتونید به کانال تلگرام یا ایمیلی که در بخش توضیحات قرار داره پیام بفرستید. در بانک فیلم همیشه فیلم هایی داریم که شما رو به شگفتی میبره.